سلام علیکم. این یه قفسه است، میشه تو از سایزهای مختلف، اندازه‌های مختلف، تعداد طبقات مختلف درستش کرد. اینجا خب البته یه اداره است، ولی میشه این قفسه رو واسه انباری ها، واسه حتی کمد دیواری ها و خیلی جای دیگه که حالا بعداً خودتون احساس نیاز میکنید میتونید استفاده بکنید. فوق العاده محکم، عمریه و تحمل بار خیلی سنگین رو هم داره. قیمتش هم قفسه‌های حاضری بیرون خیلی توفیقی نداره، در عوض این که بیرونی‌ها ممکنه یه خود زیباتر باشن، ولی این رنگش کنید دستگیر از بیرونی‌ها نداره. و اینکه این قفسه عمریه. کف قفسه رو میشه اینجوری تسمه انداخت، میشه میلگرد انداخت و حتی میشه از ورق استفاده کرد که حالا چون اینجا بار خیلی زیاد و سنگین و ریزی قرار نبود روش بیاد، از همین تسمه ها استفاده کردیم.